زن داداش حالت چطوره؟ شما؟ من جمشیدم، پسر خاله بزرگ بهادر. خیلی وقت بود که دوست داشتم ببینمتون. بهادر خیلی آب زیر کادر اومد. یواشکی باهاتون عروسی کرد و توی فامیل هیچکم با خبر نشد. پس شما یک کاری کنید. شما هم توی عروسیتون کسی رو دعوت نکنید. با هم دیگه برابر میشه. به به، حس شوخ طبیعی عالی دارین. جمشید تویی؟ کی اومدی؟ همین الان چند دقیقه میشه. پس چرا اینجا وایسادی؟ بیا تو دیگه. داشتم با زن داداش حرف میزدم. دیگه بگین زن داداش، شما از چیه بهادر خوشتون اومده؟ من حوصله ندارم با شما حرف بزنم.